از اینجا برو. اگه میخوایی رو بگیری اول جان مرا بگی. هرگز برد نمیکنم. پس تو راست ها؟ حالا که جانت ارزش نداره ما هم ازت میگیرمش. ما مذاق نمیکنم خانم. در این وقت شب برم جنجال جور نکو و سر رایم پس شو. اگه بمیرم هم نمیرم. هوش کنی که نزدیک نیایی. نه سحره نه درور ازم گرفته میتونی. تو چی میگی؟ تو کی هستی؟ ها؟ از تو میپرسم تو چی سحر میشی؟ از سر رایم پس شو اگه نه پس میشه. گفتم از اینجا برو. گم شو. کمک کنید لطفا کسی هست. درست است. ارجمندی کنه نکن. درست است بدم میکنم که همراهت میایم. سحر تو هیچ جایی رفتن نمیتونی. اجازه نمیتم که تو با این آدم بری. از سر جسد ما تیر شو بدن اینا را ببر. پسی آقا عمر که پک ما اینقدر دوستش داره بچه خلیل است. بعد از دیگه لازم نیست بترسیم زندگیم. نقطه ضعف خلیل حال در دست ماست. حال ببینم که آقا خلیل چی خواد کرد. خب هر کس و ناکس همراه شوهرم خود زده نمیتونه. خلیل با این فکره که تو را شکست خواد داد اشتباهی بزرگی کرد. در ضمن شماره ما به همگی دادیم. اگر از خلیل خبر شد برام زنگ بزنن. نیکه دیوانه شدی خانم. تو چی حق داری؟ این خانم هم است. پس امراش مثل یک خانم رویه میکردید. نیبولت کوب کردن احمق. گفتم از سر رای پس شو. باید لطفا قتل نکنین. سحر شما برین دخترم. گفتم پس شو لعنتی. دخترم رها کن. رهاش کن گفتم. بلش کن. دخترم برات نمیگم رهاش کن. گفتم رهاش کن. بلش کن. او رو برات نمیگم. گفتم رها کن دخترم. تو چی کردی؟ این طرف بیاین. آرام باش دخترم آرام باش. اینجا برو گم شو. بار دیگه تو را در اطراف دخترم نبینم احمق. اگر نی سرت رحم نمیکنم جانت میگیرم. حالا برو گم شو. برو. این کارتا فراموش نمیکنم. بعدن باز خواد دیدیم. میری یا بکشمت احمق. تشکر از آمدنتون محترم. خداحافظ. تشکر میکنم از آمدنتون. قدماتون بالای دیده ما. خب دیگه بریم امروی آقا عمر معرفی شویم. سلام جوان. سلام. اپک فراموش کرد که ما را معرفی کنه. ما یازنه اپک هستم ترگوت و خانمم زحل. سلام ما همر هستم. از اپک در موردت زیاد شنیدیم. بالاخره خوب شد که معرفی شدیم. بعد از این با هم زیاد خواد دیدیم. انشالله. عمر آقا نصرت میرن. میایم با اجازه تو. بازم خوش آمدید. دخترم خوب هستی؟ نداره جانم خلاص شد.
از ما دور باش. فکر نکو به زودی بخشیدیمت. همون تو که بالت و کب شوهر گفتن نمیشه، با نجات دادن مادر گفتن نمیشه. دخترم لطفا قسم نکن. دیگه هرگز در کار من مداخله نکن. من کمک تو رو نمیخوایم. تا امروز مشکلات من خودم حل ساختیم، بعد از یوم حل خود ساختم. حالا دخترم بریم دیگه. سحر دخترم لطفا چی میشه به گفت گوش کن. همینجا توقف کن بیادر. سحر با من دست نزن. دیگه چی را خود گفتی ها؟ اگه فیلنده ای حالت هستیم مقصر تو هستی. زندگی ما رو تباه ساختی. با کدام روی پیش ما میایی؟ ما ای کارا نکردیم دخترم. خدا شاید است که ما ای کارا نکردیم. سحر چوب باش. بدونی که به شرمی نام خدا رو به زبانت میگیری؟ برات ثابت میسازم که بیگناه هستم. او آدم پیدا میکنم. نه تو را میخوایم و نه بیگناهی ده. هر جایی که میخوایی برو. کافیست از ما دور باشی. سحر دخترم صبر کن نرو. ما کجا خود رفتم دخترم. من بدون شما زندگی کردن نمیتونم. جای من در کنار شما. سحر خانم چنار خوب هستین؟ آقا عمر شخص خوب معلوم میشه. واضح است که بسیار خوب تربیه شده. بله امی قسم است. گرچه به اندازه پک نمیشناسمش اما تا حال اشتباهش ندیدی. همراه پدرش معرفی شده نتونستیم. ها به خدا بسیار بچه ترگوت جان. اسما تو همراه پدر عمر تا حال معرفی شدی؟ تا حالا وقتش پیدا نکردی. ماشاءالله روابطش با پدرش بسیار خوب است. بله آقا عمر همیشه در مورد پدر خود گپ میزنه. چقدر عالی. اسما سحر ندیدیم، تو امروز گپ زدی؟ برام گفت که میایم. حتما منصرف شده. بیاد دلشم نمیشد که بیایه. بیگناهی خدا بر ثابت میسازم. او آدم پیدا میکنم. تو ناراحت نباش دختره، من خوب هستم. بیا اینجا پیشین. خالای شمروتون چی کنم مادر جان؟ کاری نکنه دختره. اگه کاری نکنه چرا سرش جیغ زده؟ تو نقصش نباشی یک داره. همه چیز خوب میشه. پشت خانمه که سحر گفتم میدویدین او دخترتان بود؟ دختر کلانم است. از من نفرت میکنه. حتی نمیخواه چهره ما ببینه. مرا قاتل پدرش فکر میکنه. معذرت میخوایم. شما را جگر خون ساختم. استغفر الله. اگه خواسته باشین خانم تا هر جای که بگوین همراهیتون میکنم. زنده باشین. خدا من هستان راضی باشه. اما اگه خفه نشین من میخوایم کم تنها باشم. درست است. شام شما بخیر. شام شما بخیر.
خواهر ما امروز در تیم انتخاب شدم، با ورزشگاه رفته بودم. بعد از دیگه هیچ مشکل نخواد داشتیم، همین که قرار دادم امضا کردم. خواهر تو خوب هستی؟ فکر کنم هیچ گپای من نشنیدی. گفتم در تیم انتخاب شدم، بعد از دیده سوپر لیگ بازی میکنم. خواهر میفهمم کدام گپ شده اما برام نمیگی. هیچ گپ نشده، به خاطر تو گریه میکنم پیاده. آفرین به تو. این بهترین گپ بود که امروز شنیدم. خداوند همیشه کمکت کنه. آمین خواهر جان، آمین انشالله. چرا همدیگره بغل کردی؟ تجلیل میکنیم خورترک. حالا بیا اینجا، بیا زود باش. آفرین. دیگه انتخاب شدی. مامای شیرم، من میفهمیدم. ای را ببین دیگه چی را میفهمیدی ها؟ نمیگم. تو نمیگی ها؟ حالا من همراهت میفهمم، حالا میفهمم همراهت. خب خسکو، در دفتر کارا چطور است؟ راضی هستی؟ راضی هستم کاکا جان. رابطت با اپک چطور است؟ با هم جرمین؟ ترگوت اینقدر بالای دختر فشار نیار. بالایش فشار نآوردیم. کاکا و بیادرزاده در دل میکنیم. تلفنم در موتر مانده، شما برین، من زود پس میایم. درست است. خب به سوالم جواب ندادی. کدام مشکلی بین ما نیست کاکا جان. امرایم خوب رویه میکنم. بسیار خوب است. چنار باز کجا رفتی احمق؟ میگم نه یا باز خانه ما میایه. میگم بیا، ازش خبر نیست. من همراه تو چی کنم ها چنار، همراه چی کنم؟ بله. تو کجاستی چنار؟ دعوت هستم. پس درست است مام، به خانه دیگه آمده بودم. ممی که تو را ندیدم وار خطا شدم، باز برات زنگ زدم. بسیار میبخشی، به خبر آمدم. مشکل نیست جانم، کافی است خوب باشی. بیاد سحر در محفل نامده بود، از این خاطر خوب کردی که نامدی. بله چنار؟ مشنوم زهر. خب دیگه جانم، تو حال کم استراحت کو، من برات فردا زنگ میزنم. درست است؟ درست است. جگر خون نباش، کل چیز خوب میشه. درست است چنار؟ انشالله. به من دست نزن. میخوایی دیگر چگونی ها؟ این وضعیت ما به خاطر تو است. زندگی ما را تباه کردی. باز نکنم رو اینجا مدید. من بیگناه هستم سحر، بیگناه هستم. من نی تو و نه بیگناهی تا میخوایم. هر جایی که میری برو،
کاکویز از ما دور باشی. آفرین به تو، آفرین با بیادرزاده ما. پس میتونی با کاکایم یک چوکری ریزرو کنی ها؟ تمام تکتا فدای کاکایم. بیبیسی تو کاکایش بازی میته، باش گوشایت کش کنم. خیرت باشه. میبینم کلگی خوش هستن. چتن به لیگ برتر انتخاب شده، امروز برش خبر دادن. آلیس تبریک باشه، چشمای ما روشن. زنده باشین خانم کاکا. قدرت کجاست؟ کاش به اوام میگفتین. زحل حالا برو قدرت صدا کو. قدرت تو هنوز نامده کاکا. گفتی نامده؟ تو امروز نبودی بچیم؟ راستی کاکا، همین که ما در دانشگاه کامیاب شدم باز تمام دوستایم به خاطر تبریکی آمدن، یعنی از او خاطر باز من. درست است تو تشویش نکو. بیا از او برات زحمتم میشه. بسیار میبخشی. استغفرالله کاکایی، چی گپ است؟ شما باید مرا ببخشین. هر قسم که میشد باید به دانشگاه کامیاب میشدم. بس کنین، قدرت خاطفل نیست، میاد دیگه تشویش نکنین. آنه قدرت هم آمد. تو میفهمی ساعت چند شده؟ این گپ از منه از چتن بپرسین. منتظر مونده دیوانه شدم. اگه آمدن نمیتونستی باز زنگ میزدی. قدرتی چی؟ چتن نمیآیه باز من گناهکار هستم؟ همیشه سر من قهر میشین. بچه‌م پدرت چرا سرت قهر شوه؟ با آن دیگه مادر، فقط که من نمیفهمم. میخوای بین ما و پدرم فاصله ایجاد کنی نه؟ تو چی میگی؟ ها؟ باش که خوب بفهمان اومد. مطمئن هستم فهمیدی. تو چه قسم یک آدم الهی هستی؟ اصلا تو چه قسم یک آدم هستی؟ ترگوت لطفاً تو مداخله نکن زحل. با جایی که سرش غال مغال کنی ازش بپرس که چرا نامده. چتن مثل تو احمق نیست. یک بچه زحمتکش از لیگ برتر انتخاب شد. باز یک بار خودت ببین با پیسه پدرت ایشنوش کردن ناق ناق میگردی. ترگوتی کارت خوب نیست. زحل کاش که یک کمی مثل چتن زحمتکش می بودی، اما ای خواه امکان نداره. قدرت چی وقت آدم میشه که پدرش ازش خوش شود. قدرت بانش که بره دوباره پس میاید. بچه بیرک. خدایا خدا دعای مرا قبول کن. دیر و مرا تنو نمان یا پروردگارم. اقدر سال ده حسرت اولادم در گرفتم و سوختم. یک قدم مرا از اولادم دور نساز خدایا. تا وقت بیگناهی ما برشون ثابت نکردیم و باور نکردن جانم هضم نگی. ما را دیگه هیچ وقت از هم دیگه جدا نساز. مرا از همسرم و از اولادم هیچگاه دور نساز. محبت ما را کم نکن. عدالت تو اعتبار دارم و با مرحمت تو پناه میبرم. بنده تیاری کن. به خاطر پیدا کردن آقا خلیل راه مباز و کمکم کو یا پروردگارا.
با کمک تو تمام مشکلات ما حل میشه. دختر کرولین از من نفرت داره. حتی نمیخوای طرفم ببینه. مرا قاتل پدرش میداره. پدر؟ هنوز استراحت نکردین؟ خوابم نمیبره بچیم. خواب چطور گذشت؟ خدا کنه پیش ایپک کم نامده باشیم. کم آمدن چی پدر جون؟ ایپک شما را بسیار دوست داره. زنده باشین. مرا تنها نماندین. از دفترم خوشتون آمد؟ بسیار خوب بچیم. خداوند خیر و برکت نصیبت کنه. زنده باشین پدر جون. زنده باشن خواهر. میخوایم شهر برم. چند میبری بیادر جان؟ 30 لیره از پیشتان میگیرم. درست است، تشکر. اصلا تو چه قسم یک آدم هستی؟ تو مداخله نکن زهر. با جایی که سرش قال مقال کنی ازش بپرس که چرا نامده. اما ای خواه امکان نداره. قدرت چه وقت آدم میشه که پدرش ازش خوش شود. باز یک بار خودت ببین. با پیسه پدرت اشنوش کردن ناک ناک میگردی. فکر کنم نه کتاب است. میتونین در اونجا بیشتر بخونیم. قدرت کجا میره؟ نمیشناسمش. یعنی کی؟ من میشناسم. دمت خواهرش. دخترم تو از کجا میشناسی؟ دوسته مامایم است. هر شب بعد از خوابیدن شما مامایم همراه او گپ میزنه. نامشو وقت مامایم گفت شنیدم. اسما طرفش سل نکو بعد از خواهر. شما هنوز هیچ چیزی رو نمیفهمین مادر جان. درست میگی جان خالش. مام از این چیز خبر ندارم. های خوب است که تو وقت خونمه چه قند داره. نشه که صدایتا بشنو اسما. دخترم تو هم چاپ باش.
اگه دیدین ده شما رو حتما برم زنگ بزنن درست است. تشکر خانم چنار. روز بخیر آقا خلیل. اگه وقت داشته باشین باز میشه کمی گپ بزنیم؟ خواهش میکنم آقا. چیزی نخواهیم؟ نه خیر تشکر. بچه حالا با خانم محترم رو بیار. بیازم ما میخواستم یگان چیز بخورم، پس بهتر است یک جا بخوریم. بفرمایید. زنده باشی. زنده باشی. تشکر. بفرمایید. تشکر. در روزیتون برکت. نوش جانتان. میخواستین همراه گپ بزنین؟ موضوع چیه؟ نه که در قریه کدام گپ شده بیا در راست بگویم. چی گپ است فرات؟ خانم چنار تا شار تعقیب کردم. حال امرای و خلیل نام قصه داره. چی کنم؟ شما چی میگین؟ برای فعلا کاری نکو. با کارت ادامه بده. من پس آن زنگ میزنم. اما متوجه باشی که از پیشت گم نشه. فهمیدی؟ درست است بیادر. تشویش نکن. چنار باز به شهر رفته. امرای خلیل یک جای هستن. این کار زیاد طول کشید. هر چیزو در باید خلیله راضی بسازیم ترگوت. میفهمم. تشویش نکو. قسمی که گفته بودم امروزی مسئله را بسته میکنم. گپ زدن با چنار خو هیچ. میفهمم چه کار کنم. بعد از این دیگه هیچ وقت او را نخوادید زحل. میخواستم براتان خبرهای خوبی بتم، اما متاسفانه در مورد خلیل هیچ چیز پیدا نکردیم. راستی میخواستم درباره دیشب از شما چیز بپرسم. به تشویش شدم. با او دختر چرا گفتگو میکردین؟ وقتی من زندانی شدم اونا فکر میکردن که من مردیم. از این خاطر وقتی آمدم زنه برای مجبور شد مرد دیگه کس معرفی کنه. او دخترم سحر بود. اولاد کلانم. یک دختر دیگه هم دارم. نامش اسماس. بچه هم دارم آقا خلیل. یعنی یک بچه نامش چتن است. اونا هنوز نمیفهمن که من کی هستم، اما سحر دخترم مرا شناخت. بعد از او هم قیامت برپا شد. هرچی که گفتم فهمانده نتونستمش. هنوزم مرا قاتل پدرشان فکر میکنن. از این خاطر ما هم شب روز خلیلم میپالم، چون بجز از او دیگه هیچ کسی بیگناهی مرا ثابت کردن نمیتونه. اگه اونا را پیدا کردن نتونم باز اولادم از دست میتون بیادر، چون اونا هیچ به بیگناهی به باور نمیکنن. کلا چیز قسمه که گپ زده بودیم میشنی؟ میخوایم چنار و خلیل بر همیشه زندگی ما برن ترگوت. درست از دیگه جانم، تشویش نکو. بس هست یگان بهانه کده چنار از اونجا دور کو. چطور از اونجا دورش کنم ترگوت؟ او زن اینجا را بیخی خانه خود ساخته. خلیل گفته پیدا میکنم آرام نمیشه. من نمیفهمم زحل. فقط یک راهی پیدا کو. این کار تو است. منتظر من نباش که هر کاری رو محل کنم. تا امروز کدام کار به تنهایی انجام داده تانستی جانم؟ اگه او شب من امرایت نمی بودم باز با جای چنار تو را دستگیر میکردن. تو باید سپاسگزار من باشی. خب یام داستان من بود.
خداوند نصیب هیچ کس نکنه، چون بسیار سخت است. درکتان کدام میتونم. بسیار میبخشین، شما رو جگر خون ساختم. استغفرالله، ضرور نیست معذرت بخواهیم. بله زحل جانم. آی جانم، سهر برم کل گپه قسکت بودن تو دعا تو یک وقت بسیار خوب بوده چنار. سهر درور از دست ارجمند نجات دادی، خداوند سورازی باشه. راستی سهر برات دیگه چی گفت؟ دیروز سرم زیاد قهر بود. بیبی چنار جان، دخترمم حق به جانب است. یعنی در قدر سال غم دیده برش آسان نیست که امرایتان قدر زود آشتی کنه. دزم برم واضح نگفتم و بازم مفهمیدم ای که جیگر خونه است و به خاطر که سرت شیخ زده پشیمان است. به خاطر غرورش به آشتی کردن میخواه اول تو پیش شوی. تو راست میگی زحل؟ یعنی به نظرت امیدی است؟ بله جانم، چطور نباشه. تو همیال زودتر خدا اینجا برسان، درست است حتما آشتی میشین. آمدن ما خدا مشکل پیش نمیاره؟ نمیاره جانم، حالا زود خدا برسان. درست است میایم. من باید همیال برم. بسیار میبخشن که وقت شما رام گرفتم. به خاطر چای رودم تشکر. حقتان حلال کنین. حلال باشه. کاش از دستم کدام کار می آمد خانم چنار. همین که به دردم شریک شدین بریم کافیست. چی بفهمم؟ شاید شما باور نکرده باشین یا هم از روی نزاکت چیز نگفته باشین، اما خیر باشه. خداوند مهربان است، بالاخره به گناهیم ثابت میشه. پناه خدا باشین. خانم چنار، ما به شما باور دارم. خدا کنه که یک روز اولادای ما سر باور کنن. انشالله که خواد کردن. بسیار میبخشی که ناوقت آمدم، تو را منتظر ماندم. زیاد مهم نیست. خوش آمدی. به خریداری رفته بودی جانم؟ بله، یعنی به خاطر کامیابیم به خانوادیم یگان چیز گرفتم، حتی به قدرت لودام یگان چیز گرفتم. بسیار خوش هستم. یعنی با ما هیچ چیز نگرفتی؟ البته که گرفتیم، چرا باید نگیرم؟ ای است تو است. خوشت نامد؟ نه خوشم آمد. راستش این نقره است؟ بله نقره است. مقبول است. ایران برای تو گرفتم. خدای من، درست قسمه که آرزوش داشتم. بسیار زیاد تشکر چته. دمت، خدا را هزار بار شکر، بعد از دیگه هیچ مشکل اقتصادی نخواد داشتم. یعنی حالا به خاطر ازدواج ما کدام مشکل وجود نداره. میخوایی با ما ازدواج کنی؟ ما میخوایم یک گپ مهمه برات بگویم. تو همراه ما حاضر هستی که ازدواج کنی دمت؟ البته شاید. گفتی شاید؟ شاید گفتم، یعنی از دست هیجان زیاد هیچ نمیفهمم چی بگویم. بله، پیشنهاد عروسی تا قبول میکنم. ببین عشقم، برات وعده میتونم که در تمام زندگی فقط به خاطر خوشی تو کوشش میکنم. پس زود باش بریم به خانواده ما بگویم. زود باش. حالا چته؟ یک دقیقه چته؟ یعنی قسم دفتن خونه میشه. اول تو کارو بارت خوب که خانه بگی دزم، بعدنا میشه به خانواده ما بگویم.
چی میشه؟ فعلا بین ما و تو باشه. درست است، هیچ مشکلی نیست. نه دیگه بیادر، من دیوانه خواهد شدم. به خدا دیوانه میشم. اصلا نمیفهمم امروز چی کنم. حتی نمیخوای آرام باشم. هر چی میکنم دلش بده سورده نمیتونم. یعنی در چشماش اصلا خوب معلوم نمیشم. دام سر چی گپا فکرت خراب میکنی رفیق؟ پدرم هم همین قسم است رفیق. به نظرم کدام مشکل در فابریکیشن پیدا شده. هر چیزی که گفتن باید انجام بدی. غیر از او به درد نمیخوری. ما تو میکنم. ای مقصر پدرم نیست بیادر. او چتن خو میشناسی. درست مثل مار است. پدرم در کاراش تشویق میکنه. باش یک دفعه نقطه ضعفش پیدا کنم. اما بسیار مشکل است رفیق. پشتی گپا نگرد دیگه دوست. ترگوت بالاخره حل کرده تا نیستی؟ بس از دیگه. هنوز به خانه نامده که سوال میکنی. آدم اول یک احوال پرسی خو میکنه خانم. ترگوت جان عصبانی نشو، نمیخواستم قهر شوی، بلکه به تشویشت بودم پرسیدم. در ضمن خدا نکنه اگر خلیل دهن خدا باز کنه باز زیاد نقص میکنیم. میفهمم چی میگی. بعد از این میفهمم گفته هر روز بیشتر مرا میترسونی به خدا. امرای ایپک گپ زده تا نیستی؟ بعدش زنگ زدم اما جواب نداد. فکر کنم در محکمه بوده. پس یک بار دگام زنگ بزن ترگوت جان. بیبی ای کار باید امشب تمام کنیم. از این بیشتر نباید وقت خود ضایع کنیم. خلیل نمیتونیم قدر دست کم بگیریم جانم. درست است. زنگ میزنم. تشکر میکنم، با زحمت شده. نوش جانتان. عمر جان به نظرت کمی زیاده روی نمی کنی جانم؟ او باید برای چای بیاره، تو چرا براش بردی؟ باید هر کس جایگاه خود بفهمه. اگه نیست سرشانه ما خود ششت. فکر نمیکردم که تو بگویی پک. یعنی چی که جایگاه خود بفهمه؟ ما هیچ کس را تحقیر کردن نمیتونیم. ما به خاطر تحقیر کردنش نگفتم. او یک دختره به تجربه است عزیزم. تو نخواستم بگویم که مهربانیت نشه که او روا بسته تو بسازه. ولی یاز نه. ایپک خواهرت فراموش کرده بگویه در غذای شب منتظر تو هستیم. وقت آمادگی های مهم گرفته شده. یعنی کدام اعتراضی را نمیخوایم. خواهرم شما رو به غذا دعوت کردن. میریم نه عمر؟ مشکل نیست، حتما میریم. درست است ما میاییم. کوشش کنین وقتتر بین، کمی قصه خود کردیم. درست است یاز نه جان. شام باز میبینیم بخیر. میگو وقتتر بین که کمی قصه کنیم. درست میریم. اما قبل از او یگان کار دارم که باید امرای از ما خلاصش کنم. بعد شما امرای خوشویی بهار گپ بزنم. بعد از او مستقیم خانه خواهرت میریم. تو هم از اینجا خواهد رفتی. درست است هر چی که تو بگی. مطمئن هستی؟ به نظرت برنامه ما نتیجه خواهد داد؟ البته که نتیجه میده. چون آقا خلیل بجز از وجدانش یک چیز دگام داره که برش بسیار با ارزش است. یعنی بچیش. او رو توسط بچیش ما نمیشیم. کاش رای دیگه میبود تا این کار نمیکردیم. اما دیگه چاره ای نداریم. همه قسمت عزیزم. تو خود رفتی امرای او خلیل گرد زدی اما او هیچ به گپت نفهمید. ما 20 سال پیش یادت است بچهش نجات داده بودیم. اگه ضرورت شود پس جانش میگیریم.
دگش مربوط آقا خلیل میشه. دختره تو اینجا چی میکنی ها؟ و کدام روی باز اینجا آمدی؟ چند بار دیگه باید برات بگویم که تو رو نمیخوایم. حالا زود باش از اینجا گم شو. چنار در اینجا چی میکنه؟ سحر باز کل چیز خراب خواد کرد. براش گفتم امروز سحر آشتی میکنین، از این خاطر آمده ترگوت جان. دیگه چی میکردم؟ وقتی گفتی از خلیل دور باش باز به فکر ما گپ آمد که باید انجامش بدم. خب دیگه من میرم که او دختر آرام بسازم. زحل ما چی میگم باز تو چی میکنی؟ به خاطر چی آمدی؟ چرا آمدی؟ بعد از قدر کارایت فکر میکنی با یک مذارت خواستن کل چیز خوب میشه؟ با پدرم یک جا تو جان مادرم هم گرفتی. سحر لطفاً بگه پای باور که ما پدرت از بین نبردیم. سحر دخترم قربانت شم کم آرام باش. چنار مادرت از جانم، نباید امرش قسم گپ بزنی. این قاتل چرا در خانه مانده؟ این زن بیادر شوهر ده از بین برده خانم کاکا. هیچ دلت نمیسوزه؟ اگه مطمئن هستی پدرم این زن نکشته پس بگو قاتل اصلی کیست؟ زود شوین جواب بده، چون جز این زن کس دیگه نیست. شما را خو درک میکنم اما کوکایمه که تو فریب دادن، اما همه قدر کافیست. وقتش رسیده تا این مزخرفات تمام کنی. گناهیم است، فقط من مقصر هستم. هم زندگی چنان رو هم زندگی خانواده شما تبا کردم. هر چی شوه باید حقیقت بگویم، حتی اگه جانم هم در خطر بفته. یک کم دیگم صبر کن چنار، بزودی کل چیز خود فهمیدی. اما قبل از او باید از همگی خدافیزی بگیرم. چی شد فرات؟ خلیل چنار را تعقیب کرده تا پیش خانه شما رسید بیادر. عالم طرف خانه خود را مانست. تو پشت خلیل اعلان نکو، با کارت ادامه بده. اگه خواست پیش چنار بده برم خبر بده. خیریت از دخترم؟ چی شده؟ کاکا حقتو ندارم میتونم. سر ما زحمت کشیدیم تا امروز کاری کردیم که پشت پدر ما دق نیاریم، اما امروز اجازه میدین که او قاتل پدرم با بشرمی در خانه ما بیایه. شاید از این خاطر روح پدرم در قبر نارام باشه. شما بیدرتان دوست نداری؟ چی کنم دخترم؟ دلم به چنار سوخت. خواستم بعد از قدر سوالی یک دفعه اولادای خدا ببینم، اما او زن جان بیدرتو نگرفت. شایدم نگرفته باشه. شما مثل خانم کاکاین شما فکر میکنین که زن بیگناه؟ باور کردن و نکردن ما چیره تغییر خواهد داد دخترم؟ او تایفون لعنتی به بهار دامونده بود عمر. باز چشمای قدیران بگونه خانمش نمیبینه. خدا کنه خانم فاطمه امروی بچیش خوب رویه کنه انشالله. در نتیجه ما با قدیر بهار یک بگانه هستیم، اما خانم فاطمه کلانو نمیشه. شاید زندگیشونو نجات بده. شما دیگه کی هستین؟
روزتان بخیر خانم فاطمه. ما آمریال ماز یعنی وکیل عروستان هستم. اینام هم کارم هستن خانم اسما پویراس. به خاطر گپ زدن با شما آمدیم. ما باید کمی زودتر برم. خاله جان دارم. فقط چند لحظه وقتتان میگیرم لطفا. خیرت باشه انشالله. بره. تاریخ محکمه معلوم شد. چه وقت از دست و شیشک نجات پیدا میکنم. ببینین حتی زبانم هم قبول نمیکنه که عروس صداش کنم. او خانواده ما را رسوا ساخت. هنوز دعوا باز نشده. دست لگم متوجه شوین. ما باور داریم که خانم بهار بیگناه هستند. یعنی اونا شما را رسوا نساختن. عروستان قربانی فریبکاری های تایفون شده. ما میخواهیم با یاری و کمک شما اونا را با هم آشتی بسازیم و خانواده اونا را نجات بدیم. اگه با مرا زنه بخوانیم نمیمونم. شرف عزت بچه ما به خاک اکسان کرد. من از اول به بچه‌ام گفته بودم. گفتم از این دختر منصرف شایق خانواده ما نیست. گفتم از قریه دخترم سایه را برات میگیرم. اما جوانیست دیگه گپ ما گوش نکرد. اما بالاخره حقیقت به چشمایش دید. بسیار خوب شد که چهره اصلیشم دید. ما شما را درک میکنم به خاطری که با دختر دلخواهتان عروسی نکرده قدر عصبانی هستین. شما چه قسم یک مادر هستین؟ یعنی خوشی اولادتان هیچ براتان مهم نیست خانم فاطمه؟ اسما ببینین ما امروی و آدم احمق گپ زدیم. او به طرف چشمای ما سعی کرده برای ما دروغ گفت. ما مطمئن هستیم که انسان پس سر بهار تهمت میکنه. اسما کم آرام باش. نشه که بازم کدام خراب میشه. با خدا من تایفون مایفونه نمیشناسم. حتی ای که کی است نمیفهمم دقیقشم نیستم. معلوم میشه مثل قدیریام لود از به بهار چشم دوخته. شاید او بیچاره رم به زودی فریب بده. از من انتظار نداشته باشین. من گپایمه براتان گفتم. اسمی که معلوم میشه فکر شما را تغییر دادن نمیتونیم. از این خاطر ما دیگه میریم. بسیار خوب است. ما باید زود برم. تایفونم حق به جانه بوده. او پشت بچه ما ایلا کدنی نیست. دیشب بسیار ترسیدم. پدرم بسیار قهر بود شما ما را نجات دادید. درست مثل قهرمانای فیلم ما را نجات دادید. شما هم مثل اونا کدام قوت خاص دارید؟ نه خیر ندارم. ما امروز هر چیزی که هستم به خاطر اولادایم است. به خاطر اونا هر کار میکنم. همراه مشکلاتم مبارزه میکنم. تفلکایتون کجاستن؟ شما چرا پیش اونا نمیرین خالا ایشا؟ دیگه پشت شندق نبودی؟ تو دق نیارم جانم. اونا زندگی ما هستن. دود جگرم هستن. تمام وجودم هستن. به خاطر اونا من زنده هستم و زندگی میکنم. اگه بگوین بیا باز دویده میایم. هنوزم بویشانه حس میکنم. انسان خوب بویی نداره. پس چطور بوی میکنی؟ اولاد یک بوی خاص داره که وقت اونا را داغوش خود بگیری باز بوی بهشتیشانه حس میکنی. حالا یک دانی بیا که دستایتا بوشویم ناتیار است. تو وقتی که به اولادایتان برسید میتونید منو بوی کنید.
دیدی او خانم از اول نمیخواست که بچهش با بهار عروسی کنه. خدا میفهمه چند سال است گوش بچهش پر کنه میره، مگر مادر به خاطر خوشی اولادش از جانش دیر میشه. به خدا شناختنی زن بسیار مشکل است. اما هیچ نمیفهم که چرا، فقط که مثل مادرم باشه. چیزی گفتی؟ مادرم میگم دیگه عمر جان. کم آرام باش خانم اسما. یعنی ما کار که از دست ما میامد انجام دادیم. مفکور انسان نمیتونیم به زور تغییر بدیم. شاید همی به خیر ما باشه. نه خیر، نمیتونم زود تسلیم شم. میخوایم حقوق تمام خانم‌ها برشان داده شود، حتی از بهارم. باید هر چیز زودتر این مسئله را حل کنیم عمر. ما فکر میکنم که خانم فاطمه کدام گلی را به آب خواهد داد. شما زیاد شکاک هستین. حتی مفکورهای خدا برا انداختین. یک خانم پیر چطور میتونه یک کار انجام بده خانم اسما؟ بیا زود ازش معلومات گرفتن نتونستیم. پس بیا که بریم. او از اول نمیخواست که عروسی صورت بگیره. خودت خوشایند هستی. تو خود سر گپای ما باور نداری نه؟ تعقیبش میکنیم. باز وقت تمام حقایق خود فهمیده عمر. جانان ما برات گفته بودم که استفاده کنی. خانم سهل وقتی که گفتین سفید باشه درست است. گپ نزن. چند سال میشه میگم هنوزم نفهمیدی. ای درست است خانم سهل. دیدی وقتی که گپ بشنوی باز کارت درست انجام میدی. بشنو چی میگم. نمیخوایم که کدام کمی باشه فهمیدی. از ظروفی که نو گرفتیم استفاده کن. نباید که هنر استفاده کنی. درست است خانم سهل. جانان کمه وار خطاست. اگه برش نگویم باز هیچ کار خدا درست انجام نمیته. خانه کلان از زحل رسیدگی کردن نمیتونه. بله اما تو رس. اما بسیار خوب اداره میکنه. راستش امشب مهمان داریم. شریک اپک به خاطر غذای شب میایه. ما مزمی خاطر کوشش میکنم. او خدای ما اینجا بیکار شیشتیم. با جانان گفتم کمکت کنم اما گفت نه. چنار قسم نگو. جانان کار خودم میکنه جانم. و حتی میتونی با اتاقت بری ها. مغزایت هم اونجا میارم. نه خیر ضرورت نیست. گشنه نیستم. بیازو شما کار دارین. ای قسم نگو چنار. هر کسی که بیایم من خاطر فراموش نمی کنم. زنده باشی زحل. ما دیگه نمیخوایم مزاحمتان شم خواهر. چنار گپم سرت بد خورد. اگه مهمان نمی بود باز من تو را تنها نمی ماندم. میفهمی نه؟ نه خیر قسم نگو. درباره چیزا فکر نکن. درست است. اما برو خوب استراحت کن. بسیار خسته شدی. راستی من بسیار فکر کردم. سر دخترم بسیار فشار میارم. یعنی به بیگناهی باور خواهد کرد. چنار جان همه چیز خوب میشه. من به حقیقت باور دارم. حالا دیگه در این باره فکر نکن. خداوند حتما کمک ما میکنه. صبر داشته باش. انشالله. صبر کن چنار. کم مانده. بسیار زود از این خانه گم شده میری.
تو چی فکر میکنی خلیل؟ به خاطر نجات بچه ما بهترین فرصت است که پیدا شده. فکر میکنی گیر خواهد کردیم خلیل؟ تو چی میگی صفیه؟ خلیل او زنده نیست جانم. حالا اگه حقیقتان بگویی باز چی فایده داره ها؟ یعنی که او هیچ گناه نداره صفیه. او زن خاطر گفته زندانی ساختین. ما چطور از عهده گناه برایم صفیه؟ خوب است. پس این شیشتا منتظر مرگ بچه ما میباشیم، درست است؟ لطفا خودم نگو صفیه. بیا تو جگرخون هستم. فکر میکنی من جگرخون نیستم خلیل؟ فکر میکنی من همه را خوشی میگم؟ بچه روز به روز در پیش چشمایم ضعیف شده میره. نمیتونم این قسم دست دست بشینم خلیل. به خاطر که بی پول هستیم نمیخوایم منتظر مرگ یگان اولادم باشیم. خلیل دست کچم لطفا امرم کمک کن که بچه ما را نجات بدیم لطفا. نمیشه صفیه. این کار نمیتونم. به چشمای خود دیدم که او ترگات بیادر خود به دستای خود به قتل رساند. خانمش بیگناه است. کل چیزه با پلیس ها میگم. ترگات جزای خودم میبینه انشالله. ترگات جزای خودم نمیبینه. عمر جزا میبینه. اگه او پول نگیریم به این معنی است که بچه خدا به دستای خود در قبر دفن میکنیم. اگه بچه بمره هیچ وقت را نمیبخشم. حالا دیگه خوب فکر کن. بچه تا در یک پلی ترازوبان بچه ناراده پلی دیگه ترازوبان باز ببین که کدامش سنگین گیه بعدا نظر به او تصمیم خود بگیری. ما اشتباه کردیم صفیه. گفتیم بچه خدا نجات بدیم. گناه انسانهای بیگناه رو به گردن گرفتیم. هیچ نگفتیم که اونا شاید اولاد دار باشن. تو از این دنیا رفتی و مرد عذاب ماندی. من دیگه این گناه رو تحمل کردن نمیتونم صفیه. بسیار سخت است. وقتی که عمر بچه ما میگه که پدر تا امروز تو سر محشر پایان نساختی، باز او وقت پیش وجدان خود همیشه خجالت میباشم. در دلم ترس وجود داره که این حقیقت نگفت از این دنیا خواهد رفتم. دیگه ای بار سنگین انتقال دادن نمیتونم. میرم کل چیز بچه نار میگم. بیازو مجرمین حتما جزای خود میبینن. چنار خانم جزای اونا را خواهد داد. مرا ببخش صفیه، اما باید این کار کنم. بگه پای شما گوش دادم اما پشیمان شدم خانم اسما. هیچ خوشم نمیاد که خانم فاطمه را قسم پنهانی تعقیب کنم. اگه این کار نمیکردیم نمیتونستیم حقیقت بفهمیم. با خوبی ازش پرسیدیم، معلوم میشه که دروغ میگه. به خاطر فهمیدن حقیقت باید تو را تعقیب کنیم. اگه لازم شد نخونایشو میکشم. خوب ریشخندی کنین. شما شاید این کارم مذاق فکر کنین. نه خیر، این قسم نیست. شما زیاد جگرخون معلومی شدین. از او خاطر خواستم کمی بخندین. اما هیچ خنده نداشت. بله فکر. عمر از این طرف برو، اشتباه نکنی. از این طرف برو. کجاست؟ این کارت خلاص نشده؟ اسما مامرکه؟ چرا سر صدا میکنم؟ چیزی مهمه نیست. به خاطر چی برام زنگ زدی؟ به خاطر امشب زنگ زدم. کارت زود خلاص کن، باید کم وقت‌تر بریم تا خواهرم شل قهر نشن. نه وقت نمیکنم، تشویش نکن. بیبی عمر کمی ایستا برو. آن فاطمه خانم خواست مرادی. توبه، راحت باش.
وقتش رسیده تا بفهمی که پدرت چه قسم یک آدم است عمر. بله پدر جان. بچه امشب کار نداری؟ میشه کمه وقتر خانه بیایی؟ خیرت باشه چیزی شده؟ میشه همراهت گپ بزنم؟ یک مسئله بسیار مهم است. خدای من امشب خو یک جای دعوت هستم، اما پیش از اینکه خواب شوین خودم میرسانم. اگه عاجل است همیاره میایم. نه خیر فهمیدم. بچم حالا که وعده دادی باز باید اونجا بری. درست است. حالا دیگه خوش باشی بچم. شب که بخیر آمدی باز گپ میزنیم. خب سلامت باشی بچم. من قدر وقت ندارم بچم. به هر صورت شاید که قسم خوبتر شد. نمیفهمم که لیاقت چشم به چشم شدن با تو دارم یا ندارم یک دونیم. اسما بس از دیگه باید بریم. باور کو ما بسیار خسته شدیم. در ضمن او خانم خو کار نکرده، فقط به قهوه خانه آمده. ما مطمئن هستم که زن کدام چیز را پنهان میکنه. لطفاً چند دقیقه صبر میکنیم. درست است. فقط 5 دقیقه دیگه. اما بعدش میریم. اینو خو میفهمی که به فکر وعده داده. درست است میفهمم. فکر کنم کسی آمد. تایفون احمق است. گفتی تایفون؟ بله واقعا خودش است. درست است. اما همراه خانم فاطمه چی کار داشته میتونه؟ میفهمیدیم که زیر کاسه کدام نیم کاسه است. او میگفت که تایفون ندیده. بازی صمیمیت از کجا شد؟ باور کنین که من هنوز هیچ چیز را نفهمیدم. اگه ای 2 نفر هم دست نباشن باز نام ما مسموع نیست. خداوندا خواهش میکنم صدای من بشنو. فقط از تو یاری میطلبم و از تو کمک میخوایم. وضعیت مرا میبینی. بدون دعا کردن دیگه هیچ کاری از دست من نمیآید. بدون تو دیگه کسی برام کمک کردن نمیتونه. تو از غیب با خبر هستی خدایا. 20 سال میشه با امیدی رسیدن به اولادم زندگی میکنم. هیچ وقت امید خود از دست ندادم. حتی خواب روزی را دیدم که بیگناهی خود ثابت میسازم. دیدن او روز نصیبم که خدایا. وقتی که کینه سحر میبینم قلبم میسوزه. تو برام یک دروازه را باز که تا بیگناهی خود ثابت کرده بتونم پروردگارا. دوسیای تا ده هر جای میمانی باز بعدن مثل دیوانه ها میپالیشان بچه.
خواهر بچم، نه جسارت دیدنت دارم و نه توانایی عذرخواهی تا. تو مرا هیچ وقت در این حالت ترس ندیدی. میفهمم حق با تو است، برم نمیزیبه، اما کار را که او وقت کرده بودین به نظرم درست آمده بود. قابل بخشش نیست، اما اگر وقتم شده باشه، اگر 20 سالم گذشته باشه، بازم خدا راحت خود ساختم. بالاخره به حقش میرسه. ما جزای خود قبول میکنم، اما این کار چیز را تغییر داده نمیتونه. یگانه تسلیم ای است که روزه میرسه که تو مرا درک خواد کردی. گناه ما بزرگ است. اگر هر ثانیه توبه کنم بازم کفایت نمیکنه. شاید خداوند مهربان مرا ببخشه، اما ای که سر تو را از شرم خم بسازم هیچ وقت خدا نخواد بخشیدم. پدرت خلیل. بله. کی هستین؟ چنار خانم، من خلیل هستم. میخوایم چیزی بگویم. شب که شوهرتان به قتل رسید من اونجا بودم. آقا خلیل، واقعا شما خلیل هستین؟ در این مدت بسیار زیاد شما را پالیدم. میفهمم. من از این خاطر براتان زنگ زدم. نشانی را که براتان میگم بیاین و بیگناهیتان ثابت میکنم. راست میگین؟ بیگناهیم ثابت خواهد شد آقا خلیل؟ بله. عذاب وجدانی را که دارم با گفتن گپایم تمام میشه خانم چنار. خداوند شما را خیر بده. بگوین من کجا بیایم؟ سهر، من برات گفته بودم من قاتل نیستم، پدرت از بین نبردیم. باز چی شده؟ بیا که بریم دختریم. چی شده؟ من خود چیزی را نفهمیدم. بالاخره بیگناهی من ثابت میکنم. تو هم خود فهمیدی که من بیگناستم. خلیل زنگ زده بود، همون که در قهوه خانه می باشه، کسی که کل چیز دیده و برم نامه نشته کرده بود. حالا دیگه بلیوز خدا همراه ما بیا دختریم. از اینجا برو، مرا راحت بر. بیا همراه ما برو، همه چیز بفهم لطفا. بیگناستم. بیا با گوشه خودت بشنو دختریم. خلیل گفت میفهمم که تو بیگناستی. گفت کل چیز برات میگم، هر چیزی را که دیدیم برات میگم. بالاخره حقیقت معلوم میشه. حالا دیگه خواهش میکنم بیا سحر همراه ما برو. ای بار سر ما اعتماد که دخترم. ترگات بیا اینجا بیشی گشته دیوانیم کردی. چه کنم زحل؟ نمیبینی که خلیل حتی به دروازه ما آمده؟ فکر میکنم تصمیم خدا گرفته، کار خودم میکنه. حتما میخوای با چنار گپ بزنه. عزیزم چرا قسم میکنی؟ من برای چی گفته بودم ترگات؟ بس از دیگه دربارش تشویش نکو، امشب این موضوع حل میشه. تشویش نکو، او خلیل نام به دروازه ما چی که حتی به کوچه ما آمده نمیتونه. خانم کاکا میشه متوجه درو باشین؟ ما باید با هم به یک جایی بریم. البته که متوجه میباشم جانم. شما مادر دختر حالا کجا میرین میشه بگوین؟ خلیل زنگ زده بود. خبر شده که من او را میپالیدم.
مطمئن هستی چنار؟ از کجا میفهمی که او خلیل است؟ خواسته که مرا ببینه. گفت کل چیز برات میگم. انشالله که کل چیز معلوم میشه. همگی خواد فهمیدن که من بیگناه هستم. دعا کنین درست است. امروز کل چیز معلوم میشه. بیا که بریم دختره. چی سیل داری زحل؟ حالا به اپک زنگ بزن ببین که کجاست. پیش از اینکه خلیل و چنار گپ بزنن باید این کار تمام کنیم. درست است زنگ میزنم. بله اپک کجاستی؟ ما منتظر شما هستیم. آمدم خواهر تا 5 دقیقه دیگه میرسم. درست است در راه هستن. گفت تا 5 دقیقه بعد میاییم. مام خدا هوشیار فکر میکردم با وجودی که قدر متوجه بودم اما بازم نیت خانم فاطمه را نفهمیدم. هست شما واقعا درست بود خانم اسما. تبریک باشه. تشکر میکنم اما نباید قدر مبالغه کنی. وقتی خانم فاطمه گفت روز خدا نمیخواه باز من فکر کردم حتما کدام گپ پنهان میکنه. تهمت بستن بالای یک شخص بیگناه چقدر گناه بزرگ داره. نمیفهم که وجدان آدم چطور این کار قبول میکنه. متاسفانه این قسم مردم پیدا میشه دیگه. باید این قسم موارد بسیار زیاد دقیق باشه عمر جان. اما این اولین بار بود. و ای کاشی مشکل زود حل شوه عمر. ما پیوند قدیر و بهارم دوباره خوب شوه. فکر میکنم خانم اسما سخت‌ترین کار ما خود بود که با قدیر بگوییم مادرت بالای خانم تهمت میکنه. چی فکر میکنی؟ بله اما باید متوجه باشیم. از چشمای بهارم فهمیدیم که چقدر شوهر خود دوست داره. وقتی قدیر از حقیقت بفهمه باز دوباره زندگیشان خوب میشه. شما حق بجانب بودین. اگر شما نمی بودین باز من کامیاب نمی شدم. بله پک. کجاستی عمر؟ من خانه خواهرم رسیدم پیش دروازه هستم. معذرت میخوایم کار ما همیار خلاص شد. تا 5 دقیقه دیگه حتما خودم اونجا میرسونم. درست است جانم چی کنم دیگه؟ من داخل میرم. نه وقت شده. خواهرم یازنیم خفه خود شدن. درست است از طرف ما معذرت بخوای. بیاز و کار ما خلاص زود میاییم. درست است. خوش آمدین خانم. خوش باشی. خوش آمدی جانم. خوش باشی خواهر. خوش آمدی اپک جان. خوش باشی یاسنا جان. خب میبینیم که تناستی. پس عمر جان کجاست؟ همراه اسما در راه هستن. چند دقیقه بعد میرسن. کم کار داشتن. حالا دیگه استاد نباش. بیا بیشی جانم. با جانان میگم که قهوه بیاره تا که عمر بیایه هر دیما می نوشیم. نه خیر خواهر منتظر عمر می باشم. زحل جان قهوه چی؟ مشکل ما قهوه است. برش بگو که با عمر زنگ بزنه. پیش از که خلیل همه چیزه بگویه عمر باید اینجا برسه. اگه نه تبا میشیم. ایده نمیفهمی زن؟ خدا را شکر چند دقیقه بعد بیگناهیم ثابت میشه. اولادم از ما روی نمیگردانن. آقا خلیل چند دقیقه بعد میرسه. بیا که اینجا بشینه. چای بنوشیم؟ نه خیر. نه خیر لازم نیست. بازم چای میخوایم دخترم. بچه میشه که اینجا بیایی؟ بر ما 2 گلاس چای بیایی. بچه‌شم خانم.
زحلی بچه چی شد؟ دیگه وقت نداریم. نیک دیگه گپام گناهی مست که سرم چیخ میزنی ترگوت جان. عمر خو گفت که میآید. بالاخره عمر آمد. هزی که ناوقت کردم مرا ببخشین لطفا. گپی نیست. بیا از او اپک گفت که ناوقت میایی. خوش آمدی. خوش باشین. خوش آمدی عمر. خوش باشین. مرا شرمنده ساختین. بسیار زیاد تشکر خانم زوال. خواهش میکنم. این دیگه چی گپ است؟ حالا دیگه بشینین. من به جنان میگم که با ما قهوه تازه بیاره. به غذا هنوز وقت است. خانم را بانیم که کمی غیبت کنن. ما و تو هم کمی قصه خود کردیم. چی میگی عمر جان؟ هر قسمی که شما خواسته باشین. پس بفرمایین. با جانان بگو که قهوه ما را به باغچه بره زحل. درست است جانم. حالا وقتش رسیده خلیل که جبران گناه‌هایت بپردازی. Özledim seni. Geçer sanmıştım, aylar geçti, unutmadım seni. Gözyaşlarım hiç değmesin kurumuş toprağıma. Seni üzmek en son şeydir şu kısa hayatımda.